سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی فارکس در خدمتون هستم. در این ویدیو قراره در مورد انواع اوردر گذاری صحبت بکنیم. بریم ببینیم که چند نوع اوردر در بازار فارکس داریم. ببینید، ما به طور کلی 4 نوع اوردر در بازار، ببخشید 6 نوع اوردر در بازار فارکس داریم. دو تا دسته اول میشن اوردرهای مارکت اکزیکیوشن. در واقع اینه یعنی چی؟ یعنی اینکه شما همین بایوسلی که الان دارید، شما به محض اینکه اراده بکنید خرید انجام بدید، خرید انجام میشه و یا فروش انجام میشه. اما دو نوع در واقع دو دسته بندی اوردر دیگه داریم که به اونها میگیم پندینگ اوردرها. پندینگ اوردرها اوردرهایی هستن که در لحظه اجرا نمیشن و اینجوری هستش که شما میذارید توی یک در واقع قیمتی، میگید هر موقع قیمت‌های جاری به این قیمت مد نظر من رسید، حالا خرید یا فروش رو انجام بده. اینها رو ما بهش میگیم پندینگ اوردر. اوردرهایی هستن که در لحظه انجام نمیشن. اوردرهایی هستن که ما میذاریم برای اینکه اگر قیمت‌ها، مثلا ما تحلیل تکنیکال کردیم، گفتیم اگر هر موقع این خط مقاومت شکسته شد، حالا بیا واسه ما خرید یا فروش رو انجام بده. اون پندینگ اوردرها چیا هستن؟ بای لیمیت و سل لیمیت هست و دسته دوم هم بای استاپ و سل استاپ. میخواییم در این ویدیو در مورد بای استاپ و سل استاپ و همچنین بای لیمیت و سل لیمیت صحبت بکنیم. در مورد بای و سل قبلا صحبت کردیم، در مورد مفهوم اینها صحبت کردیم، کاری با اونها فعلا نداریم. بریم ببینیم که در واقع بای استاپ و بای لیمیت و سل استاپ و سل لیمیت یعنی چی. ببینید، فرض کنید که قیمت ها در این قسمت وجود دارن، یعنی در ابتدای اینجا وجود دارن. بای استاپ میاد چیکار میکنه؟ همونجوری که اینجا نوشته، بای استاپ order placed above price and price keeps going up. یعنی چی؟ یعنی که فرض کنید قیمت ها اینجا هست، من میام و پیش بینی میکنم قیمت ها قراره بره بالا. میگم اگر یک خط مقاومتی رو شکست و از اون رفت بالاتر، مطمئنم که دیگه قیمت ها قراره صعود بکنه. میام و اگر قیمت های الان اینجا هستن، میام و یه دونه بای استاپ میذارم، یه اوردر بای استاپ میذارم، میگم هر موقع قیمت ها اومد بالا، به محض اینکه به این سطح رسید واسه من یه پوزیشن بای بگیر. ممکنه مثلا من کار داشته باشم برم نباشم، برای اینکه بخوام این ضعف رو پوشش بدم، میام و یه اوردر بای استاپ میذارم. پس بای استاپ چیکار میکنه؟ فرض کنید که شما قیمتتون الان اینجا هست، میدونید که اگر قیمت ها از یه جایی بالاتر بره، بعد اون صعود رو شروع میکنه قیمت. مثلا اینجا یه در واقع سقفی بوده، این سقف رو اگر بشکنه ترندتون مثلا ادامه پیدا میکنه و میره بالا. میاد و اینجا یه دونه بای استاپ میذارید، میرید دیگه. هر موقعی که حالا قیمت رفت به اینجا رسید، اگر رسید پوزیشن بای واسهتون میگیره و شما پیش بینیتون این بوده که قیمت ها میره بالا و خب سود میکنه. سل استاپ دقیقاً برعکسش رو عمل میکنه. فرض کنید که اینجا قیمت هامون هستن، من میدونم که قیمت ها اگه یه سطح حمایتی رو بشکنن پایین تر از اون میان. میام و یه دونه سل استاپ اینجا میذارم، به محض اینکه قیمت میاد به این خط برخورد میکنه، میاد و واسه من پوزیشن سل میگیره. حالا اگه قیمتو بره پایین تر، من خب سود میکنم. همونجور که اینجا نوشته order placed below price and price keeps going down. یعنی اینکه شما اگر بخواید اوردر بذارید، باید پایین قیمت الان بذارید. فرض کنید قیمت الان اینجاست، شما سل استاپ که بخواید بذارید باید زیر قیمت بذارید، بای استاپ بخواید بذارید باید بالای قیمت جاری بذارید. پس این در مورد سل استاپ و بای استاپ. حالا میریم توی نرم افزار هم نگاه میکنیم سل استاپ به چه صورته، بای استاپ به چه صورته. دسته دوم پندینگ اوردرهای لیمیت هستن. ببینید، بای لیمیت دقیقاً برعکس بای استاپ عمل میکنه. چیزی که اینجا نوشته order placed below price and price then goes up. یعنی که فرض کنید قیمت اینجا هست، من میدونم که اینجا کف حمایتی دارم، قیمت به اینکه بخوره برمیگرده و میره بالا. من میام به جای اینکه اینجا پوزیشن بایم رو بگیرم، یه دونه بای لیمیت میذارم اینجا، میگم به محض اینکه قیمت خورد به این واسه من یه پوزیشن بای بگیر و قیمتو میاد پایین میخوره به این، پوزیشن من بای میشه، یعنی یه پوزیشن بای میگیره و بعد قیمتو بره بالا من سود میکنم. دقیقاً سل لیمیت هم برعکس این هست، هم برعکس بای لیمیت هم برعکس سل استاپ. یعنی اینکه order placed above price and price then goes down. این فرض کنید قیمتا اینجا هست، شروع فلش قیمتامون هست،
من پیش بینی می‌کنم که اینجا یه سقف مقاومتی داریم. موقعی که قیمت ها میاد به اینجا برخورد میکنه، انتظار دارم قیمت ها بیاد پایین. به جای اینکه من از همینجا سل بگیرم، میام یه دونه سل لیمیت توی این تراز میذارم و قیمت ها به محض اینکه با این برخورد بکنن تبدیل میشن به سل. این مفهوم در واقع بای استاپ، سل استاپ، بای لیمیت و سل لیمیته. این در واقع الگوریتم نویسی در معاملات الگوریتمی و معاملات خودکار کاربردهای فراوانی داره. حالا در خود تحلیل های ما هم بعضا میتونه تاثیرگذار باشه و کاربرد داشته باشه. میایم چند نمونهش رو بررسی میکنیم توی در واقع بازاری که داریم و پلتفرمی که داریم. بریم تو پلتفرم. خب ببینید، این پلتفرمی هستش که در ویدیوهای قبلی هم در موردش صحبت کردیم. خب ببینید، الان من بخوام یه اوردر جدید بگیرم، توی این قسمت که دفعه قبلی گفتیم بهش کاری نداریم، اگر این رو بزنید یه مارکت اگزیکیوشن داریم، یه پندینگ اوردر. موقعی که مارکت اگزیکیوشن، همون بای مارکت و سل بای مارکت رو داریم، یعنی این که در لحظه واسه همون خرید یا فروش رو انجام میده اگه حالا در ساعت کاری بروکر باشیم. اما اگر این پندینگ اوردر رو بزنید، ببینید این عوض میشه. اینجا بهتون میگه که 4 تا گزینه میده: بای لیمیت، سل لیمیت، بای استاپ و سل استاپ. فرض بکنید که من بای لیمیت میخوام بگیرم دیگه. گفتم بای لیمیت به این معنی هستش که مثلا قیمتا اینجا هست، من پیش بینی میکنم قیمت تا این پایین میاد و بعد میخواد بره بالا. میام یه دونه بای لیمیت میگیرم. خب بای لیمیت رو چجوری میذارم؟ اینجا قیمتش مثلا چقدر هست؟ الان اینجا هست 1.18719. میام میزنم 1.18719. میتونم واسهش تایم بذارم، میتونم بگم مثلا تا فلان تاریخ معتبر باش. من فعلا نمیخوام اینو بذارم، اینو تیکش رو غیر فعال میکنم. این پلیس رو بزنم. ببینید قیمت الان اینجاست، اینجا جای این خط سبز اومده واسه من یک دونه بای لیمیت گذاشته، حجمش هم که همون 100 ملاته و اینجا دقیقا نوشته بای لیمیت و 100 ملات. حالا اگر قیمت ها بیاد پایین و به این بای لیمیت برخورد بکنه، بای لیمیت تبدیل میشه به بای، یعنی پوزیشن بای واسه من گرفته. ببینید موقعی که من بای لیمیت گرفتم، هنوز پوزیشنی واسه من تعریف نشده. میبینید که سودی که اینجا وجود داره صفره، نه ضرر کردم و نه سود کردم. پندینگ اوردر به همین معنی است. پند یعنی اینکه معلق، یعنی هنوز تکلیفش معلوم نیست. ما واسه همین پندینگ اوردر میذاریم، میگیم که هر موقع قیمت اومد به اینجا رسید، مثلا تبدیلش بکن به بای. میتونم یه دونه پوزیشن دیگه بگیرم، یعنی نیو اوردر میزنم، دوباره میزنم پندینگ اوردر. مثلا یه دونه سل لیمیت میگیرم این بالا، مثلا قیمتو من میگم هر موقع به 1.18793 رسید تبدیل بشه به سل. یه دونه سل لیمیت میگیرم 1.18793، اینجا پلیس میذارم و میبینید که اینجا دوباره یه دونه سل لیمیت واسه من اومده با 100 ملات. این حالا اگر قیمتا الان بیاد پایین و در واقع به این خط برخورد بکنه، میبینید که بای لیمیت من تبدیل میشه به بای. میتونم بای استاپ سل استاپ هم بذارم. من الان یه دونه مثلا بای استاپ هم میذارم، سل لیمیت رو پاک میکنم برای اینکه شلوغ نشه. نحوه پاک کردنش هم به این صورته که من این رو بذارم پاک میشه، نه سود کردم و نه ضرر. یه دونه نیو اوردر میذارم اینجا از قسمت پندینگ اوردر. مثلا یه دونه بای استاپ میخوام بذارم. بای استاپ گفتیم که پیش بینی مونه که مثلا قیمتا تا این سطح که بیاد، مثلا تا اینجا بیاد، از اینجا به بعد صعود میکنه. من مثلا یه دونه بای استاپ میذارم روی 1.18763. این رو من پلیس میکنم، حجمم که همون 100 ملات اینجا میذاره واسم. من یه دونه بای استاپ اینجا دارم، یه بای لیمیت اینجا دارم. ببینید الان این بای لیمیت، ببخشید، بای استاپ فعال شد. اگه دقت بکنید اینجا نخورد بهش و فعال شد. علتش هم همون اسپردیه که قبلا توضیحشو دادیم. میاد نگاه میکنه هر موقع که با اون اسپرد اوکی بود میخوره فعال میشه. یعنی مثلا شاید بهتر باشه شما اگر میخواید روی یه قیمتی بگیرید 10 پیپ بالاتر بذارید، 20 پیپ بالاتر بذارید. این رو در نظر داشته باشید. الان این رو هم اگر نگاه بکنید، قیمت داره میخوره به بای لیمیت و هنوز با اینکه روی بای لیمیت هست واسه من نگرفته، یه 20 پیپ بیاد پایین تر واسه من اوردر رو میگیره. دوباره علتش همین اسپریدی هست که اینجا وجود داره. یه چیزی که باید اینجا دقت بکنید، این قیمتی که اینجا داره واسه تون نمایش داده میشه، الان مثلا اگر اینجا ببینید 1.18716 این هست، قیمت بیت هست، یعنی قیمت اسک رو نمودار بهتون نشون نمیده. بای لیمیت و بای استاپ روی قیمت اسک گرفته میشه. قیمت اسک یه مقداری از این قیمت بیت پایین تره. علتش هم این هستش که دیگه اینجا واسه تون میبینید با اینکه خط رو زده، هنوز
پوزیشن بای لیمیت نگرفته. بای لیمیت و بای استاپ اینها رو بهتره که شما در تایم فریم های بالاتر بذارید، یعنی مثلا تایم فریم 1 ساعته 4 ساعته، اونجا حالا 10 پیپ 20 پیپ زیاد مطرح نیست، ولی الان چون تایم فریم اون 1 دقیقه‌ایه، خود 10 پیپ 20 پیپ میتونه عدد زیادی باشه. گفتیم که اینجا پس قیمت ها میبینیم که قیمت بیده و اینجا قیمت اسک. میبینید که اومد پایین‌تر و این بای در واقع لیمیت ما هم تبدیل شد به بای. حالا ما الان دو تا پوزیشن داریم در جهت بای، منتها خب تو ضررن، اینجا ضرر هر کدوم رو نوشته و اینجا مجموع ضرری که داریم رو نوشته. پس این مفهوم بای استاپ و بای لیمیت، سل استاپ و سل لیمیت رو میتونید اینجوری ازش استفاده بکنید. دقت کنید که گفتم دیگه، اگر خواستید بای لیمیت و بای استاپ رو بذارید، باید 10 پیپ 15 پیپ بالاتر یا پایین‌تر بذارید که حواستون باشه قیمتی که اینجا وجود داره دقیقاً قیمت بیده. واسه سل این مشکل ایجاد نمیشه. واسه سل چون قیمت و قیمت بیده و بید رو در واقع روی سل میگیریم، یعنی بخوایم سل بگیریم از قسمت بید استفاده میکنیم، این فقط واسه حالتهای اسک اتفاق میفته، واسه حالتهای بای اتفاق میفته. شما هر موقع خواستید که بای استاپ یا بای لیمیت بگیرید، بهتره یه 15 پیپ 20 پیپ بالاتر از اون چیزی که مد نظرتون هست بذارید، برای اینکه به این مشکلی که الان دیدید نخورید. پس در مورد بای لیمیت و بای استاپ، سل لیمیت و سل استاپ، امیدوارم این ویدیو واسهتون مفید بوده باشه. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.